28 خرداد 1402 هست و ما اومدیم که با هم مسجدی رو ببینیم که متعلق به دوره زندی است. پس تا میریم با هم مسجد وکیل رو ببینیم، شما لایک و شیر و سابسکرایب یادتون نره. اول از همه بهتون بگم که مسجد وکیل کنار حمام وکیل و بازار وکیل هست. پس وقتی بیاین اینجا به راحتی میتونید هر سه تاشو ببینید و حتی به سرای فیل و سرای موشیر هم سر بزنید. در مسجد وکیل به سمت دالانی 8 ضلعی باز میشه. دری که ارتفاع اون 8 متر و عرض هر لنگه در تقریبا 3 متر است. سقف دالان با کاشیکاری های خیلی زیبا به طرح گل و بته و عبارت لا اله الا الله به خط کوفی تزیین شده. و بعد از اون از دالان به سمت حیاط مسجد میریم. ابعاد حیاط مسجد حدوداً 60 متر در 65 متر هست و وسط حیاط یه حوض سنگی با ابعاد 40 متر در 5 متر قرار گرفته. اول قسمت طاق‌نماها رو ببینیم و در مورد طاق‌نماها و شبستان ضلع شرقی مسجد براتون بیشتر بگم. اینجایی که الان داریم راه میریم قسمت طاق‌نمای مسجد هست که مسجد وکیل طاق‌نمای شرقی و غربی داره، یعنی همین جایی که الان هستیم و دقیقاً ضلع روبروش. هر طرف 11 تا طاق‌نما داره که قسمت‌های جرز مانند و لچکی اونا کاشیکاری‌های رنگی انجام شده و جلوی پیشونی طاق‌نماها اسامی خدا رو میشه دید که ضلع غربی دقیقاً 6مین طاق‌نما روی پیشونیش آیه‌ای از قرآن با خط نسخ حک شده. توی ضلع شرقی مسجد، یعنی همین ضلع پشت رواق، 4 تا در وجود داره که الان بسته است، ولی این درها به شبستانی با طول 25 متر و عرض 20 متر وصل میشن که بهش شبستان زمستانی میگن. سقف این شبستان آجری هست و روی 12 تا ستون که ارتفاع هر کدوم 5 متر هست قرار گرفته. سردر ورودی شبستان کتیبه از آیه های قرآن با خط نسخ و ثلث توی زمینه‌ای به رنگ لاجوردی نقش بسته و به نظر میرسه کناره های ایوان هم آیه های مثل اون نوشته شده. مسجد وکیل دقیقاً غرب بازار وکیل قرار داره و همونطور که گفتم متعلق به دوره زندی است. این مسجد 2 تا شبستان داره، یه دونش جنوبیه و یه دونه هم غربی. اینجا 18 تیر 1311 جزو آثار ملی ثبت شده و از اونجایی که کریم خان زند توی دوره خودش
بناهای خیلی زیبا و باشکوهی رو می ساخته و این مسجد هم جزء ساخته های اون دوره هست، کلا شیراز به یه شهر خیلی زیبا و جذاب برای مردم تبدیل میشه. این مسجد سال 1187 هجری قمری ساخته میشه و همون موقع ساختمون میدون بازارم شروع به ساخت میکنه و مساحت این مسجد حدوداً 11,000 متر مربع هست. توی قسمت جنوبی مسجد ایوان جنوبی و شبستان جنوبی قرار داره. این ایوان یا همون طاق دقیقاً شبیه به طاق مروارید یا همون ایوان قسمت شمالی هست که در موردش براتون توضیح میدم. ولی 2 تفاوت بین این 2 طاق وجود داره. اولی و مهمترینش اینه که طاق جنوبی گلدسته نداره و دومیش اینه که قسمت زیر طاق جنوبی ورودی شبستان اصلی مسجد هست. اما در مورد جزئیات این طاق وقتی که طاق مروارید رو دیدیم براتون توضیح میدم. و اما شبستان جنوبی مسجد وکیل مساحتی تقریباً 5000 متر مربع داره و توی این شبستان 48 ستون که به شکل کاملاً هماهنگ و مارپیچ هستن همون لحظه‌ای که وارد میشیم خودنمایی میکنن. حجاری که روی این ستون‌ها انجام شده به ستون‌ها شکوه و جلال عجیبی داده که البته مسئولیت نگهداری سقف شبستان هم با همین ستون هاست. چیز دیگه‌ای که توی این شبستان توجه رو به خودش جلب میکنه منبر مسجد هست که 14 تا پله کاملا یکسان از جنس مرمر داره و زیبایی خارق‌العاده‌ای به شبستان داده. از قدیم‌تر تا حالا میگفتن که این سنگ‌های مرمر به دستور خود کریم خان از مراغه تهیه شده. محرابی که توی همین شبستان هست تزئیناتی از مقرنس‌کاری و کاشیکاری داره که معماری این تزئینات متعلق به دوره زندیه هست و جرس‌های سمت چپ و راست محراب با کاشیکاری‌های 7 رنگ و نقش‌های از گل و بته تزئین شده و ازاره این مسجد هم از جنس سنگ مرمر هست.
ایوان شمالی مسجد رو میبینیم که به خاطر زیباییش بهش طاق مروارید میگن. این طاق 2 گلدسته کاشیکاری شده با ارتفاع 20 متر داره که هر کدومش عرض دهانش بیشتر از 12 متره. پهنای دهنه این طاق با جرزهای کاشیکاری شده سمت چپ و راستش تقریباً 20 متر هست. 4 قسمت از طاق مروارید 3 طاق‌نمای کوچیک و یه شاه تویزه تعبیه شده که یکی از اونا راه ورودی به حیاط مسجد هست و از همینجا وارد مسجد شدیم و 3 طاق‌نمای دیگه جلوی رواقی با عرض 5 متر هستن. سقف و جرزای طاق مروارید رو با کاشی 7 رنگ و طرح‌هایی به شکل گیاهی و هندی تزیین کردن. البته ازاره قسمت داخلی طاق از سنگ مرمر سبک ساخته شده که روی اونا طرح گل حکاکی شده و ازاره قسمت جرزهای سمت چپ و راست طاق از نقش‌های سنگ گندمک ساخته شده. توی قسمتی از طاق یک کتیبه هست که تاریخش به سال 1243 برمیگرده. در مورد کریم خان باید اینو بدونید که پادشاه مقتدر و بسیار منصفی بوده که توی دوران حکومتش ایران روزهای خیلی آرومی رو به خودش دیده. سال 1187 که دستور ساخت این مسجد رو داد، خودش به طور مستقیم روی طراحی و ساخت مسجد نظارت داشت. حتی اینجوری گفتن که طراحی این مسجد رو خودش انجام داده و به همین دلیل این مسجد رو نمادی از دیدگاه وکیل الرعایا نسبت به مردم میدونن، چون که این مسجد با تمام زیبایی‌ها و ظرافت و شکوهش در عین حال طرحی بسیار ساده داره. امیدوارم با دیدن این مسجد در کنار من لذت برده باشید. لایک، شیر و سابسکرایب یادتون نره و برام توی کامنت ها بنویسید دوست دارید جای بعدی که با هم میبینیم کجا باشه.